سلام و درود، امیدوارم حالتون خوب باشه و خوش اومدید به چنل آنیشو. تو انیمه هایی که دنبال میکنیم یه سری کاراکترهای منفی همیشه وجود دارن که به خاطر قدرت یا کاریزمایی که دارن حتی از کاراکترهای اصلی هم محبوب ترن. اما در کنار اینایی که گفتم یه سری کاراکترهای منفی دیگه‌ای هم وجود دارن که نه اوتاکوها نه حتی مانگاکای اون انیمه از اونها خوشش نمیاد و فقط برای آزار و اذیت ما این شخصیت رو به وجود آورده. حالا تو این ویدیو میخوام چند تا از رو مختریناشون رو بهتون معرفی کنم. تا آخر ویدیو با من همراه باشید. کسایی که وان پیس رو دیدن مطمئنا با من هم نظرن که یکی از رو مخترین کاراکترهای وان پیس اوروچیه. اون کارهای خیلی وحشتناکی در حق اودن و مردم وانو کرد. دستشو با کایدو کرد تو یک کاسه و مردم وانو رو به بردگی گرفت. خدایی خیلی کاراکتر رو مخی بود. البته اینم بگم اوروچی از اون آدمایی بود که واقعا حق داشت ویلن بشه. اون به خاطر اینکه با بزرگش جرمی کرده بود کل خانواده‌اش رو کشتن و میخواستن خودش هم بکشن که فرار کرد. کاراکتر بعدی هم از انیمه وان پیسه و یکی از رو مخترین آرکای انیمه است که کلا همه اتفاقا و شخصیتاش برای عذاب دادن ما درست شده بودن. مخصوصا موریا با اون قدرتش که سایه ها رو میتونست کنترل کنه و با اون خنده های مسمومش اعصاب اونو خورد کرده بود. نه تنها فقط خودش، زیر دستاش هم رو اعصاب اون بودن، مثل اون دختر جیغ جیغویه که اصاف تونست شکستش بده. کاراکتر بعدی از انیمه جوجوتسو کایسنه که خب میدونید دیگه آدمای تو مخ زیاد داشت، اما به نظرم تو مخترین کاراکترش این یارو شیگیمو بود. معلوم نیست از کجا اومده بود، کجا میخواست بره، هدفش اصلا چی بود. گیگه فقط یه موجود ترسو سادیسمی درست کرده بود که یه شمشیر گرفته دستش میدوه اینور اونور خرابکاری میکنه. من اینو میدیدم قشنگ یاد بچهای فامیل میافتادم. تو کل انیمه فقط میخواستم یکی بیاد اینو بزنه صدای سگ بده. به جز این جوجوتسو کایسن بازم از این کاراکترها داشت، مثل همین ماهیتو که تعداد کسایی که ازش خوششون میاد از تعداد کسایی که ماه رفتن کمتره. اینم بدتر از این شیگیمو هیچ پس زمینه داستانی نداشت به جز این که ننه باباش ترس و نفرتن. خب که چی؟ تو مخترین چیزش این بود که حتی مردنش هم دلمونو خنک نکرد. خب کاراکتر بعدی از انیمه ناروتوه. اگه با زامبیا آشنایی داشته باشید میدونید که چقدر موجودات رومخ و ترسناکی هن. برای همین به کیسامه حق میدم که به کاکزو و هیدان بگه تیم زامبی، به خاطر اینکه هیچ وقت اینا نمیمردن. حداقل کاکزو با اینکه اخلاق بدی داشت ولی میشد تا حدودی تحملش کرد، کلا یک کاریزمای خاصی داشت. ولی هیدان کلا تو مخ بود و فقط داشت چرت و پرت درباره خدای شیطانیش میگفت و فکرم میکرد که بقیه علاقه دارن راجع به اون مزخرفاتی که میگه بدونن. همین یک کاراکتر هزار تا خرابی تو انیمه درست کرده بود که بزرگترینش بلایی بود که سر آسوما آورد. تو مخترین چیزش این بود که نمیمرد و نمرد. شیکامانو با یه ترفندی اونو بالاخره توی جنگل دفن میکنه که دیگه نتونه حداقل بیرون بیاد. اگه تا اینجا ویدیو رو دیدی و خوشت اومد ممنون میشم برای حمایت از ما لایک و سابسکرایب کنید. بریم سراغ ادامه ویدیو. کاراکتر بعدی از انیمه جوجوه. تو انیمه جوجو کلی کاراکتر داریم که واقعا تا اعصابتو خورد نکنن ولکن داستان نیستن. همیشه هم یه کلکی سوار میکنن و میان 2 ساعت راجبش توضیح میدن که یکی از همین رو مختریناشون توی پارت 6 میومیوه. قدرتش هم این بود که حافظت رو پاک میکرد و فقط 3 تا چیز میتونست یادت بمونه. عملاً اگه کاربرش یه جایی قایم بشه شکست ناپذیره که جزو قوی ترین کاراکترهای انیمه جوجو هم حساب میشه. اینکه بعضی وقتا آدم یه چیزایی رو فراموش کنه طبیعیه، ولی همونم به اندازه کافی رو مخه. حالا فکرشو بکنید، به جز 3 تا چیز دیگه هیچ چی یادت نمیاد و اگه یه چیزی جدید یادت بیاد و یه چیزی جدید بفهمی قبلی رو فراموش میکنی. به نظرم بدترین عذابی که یه نفر میتونه بکشه همینی که با این یارو سرشاخ بشه. کاراکتر بعدی از انیمه اتک آن تایتانه. اتک آن تایتانو که دیگه همتون باید دیده باشین.
و خب میدونید که تو اتک هر کسی داستان خودشو داشت و برای همین انقدر کسی رو اعصاب اون نبود، به خاطر اینکه میتونستیم کاراکترها رو درک کنیم. ولی یه کاراکتری بود که هر کسی که اتک دیده از این بدش میاد. گابی. بیاید از اول حضورش تو انیمه حرف بزنیم. واقعا دلیلی نداره که بخوای این کاراکتر رو یه سکانس تحمل کنی. یه بچه نادون و نونور که شستشوی مغزی هم داده شده بود که فقط داشت خرابکاری میکرد، مثل بلایی که سر ساشا آورد و همه رو ناراحت کرد. یکی دو بارم وسطای داستان فکر کردم آدم شده دیگه، نمیخواد دیگه گندی بزنه، ولی واقعا سر این سکانس فهمیدم که این بچه درست بشون نیست. خب بچه ها، امیدوارم از این ویدیو خوشتون اومده باشه. اگه کاراکتری رو جا انداختم تو کامنت ها حتما بهم بگید. لایک و سابسکرایب فراموش نشه. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.